मुकाम इबरत। आखिर ऐसा क्या हुआ कि नौबत यहाँ तक आ पहुंची। 8वीं किस्त। همش میترسم سرت از نیزه بیفته، حتی اگه من بمیرم گهوارتو پس میگیرم، حتی اگه من بمیرم گهوارتو پس میگیرم. وای جواب خدا رو چی میدن؟ سر شیر خارمو بریدن. امون ایده. ملت اسلام جا دارد اگر فکر کند که چرا 50 سال بعد از وفات پیغمبر کار کشور اسلامی به جایی رسیده باشد که اگر گوشه همین پیغمبر را با اون وضع فجیع به خاک و خون بکشند. پسر پیغمبر، پسر فاطمه زهرا، پسر امیرالمؤمنین را به عنوان خروج کننده بر امام عادل که کی باشه اون امام عادل؟ یزید ابن معاویه معرفی کردن و کارشون گرفت. حالا اونا که دستگاه حکومت ظالمن، خب هر چی دلشون میخواد میگن. چرا مردم باور کنن؟ چرا مردم ساکت بمانن؟ من میگم چی شد که به اینجا رسید کار؟ ما از جامعه زمان پیغمبر و امیرالمؤمنین مگر قرص‌تر و محکم‌تریم؟ چیکار کنیم که اینجوری نشود؟ به جماعت بشری که شما نگاه میکنید مردم تقسیم میشن به 2 قسم. پس جامعه را میشود تقسیم کرد به خواص و عوام. خواص یعنی کسانی که وقتی یک عملی انجام میدهند، موضع گیری میکنند، راهی را انتخاب میکنند، از روی فکر و تحلیل است، میفهمند و تصمیم میگیرند و عمل میکنند. اینا خواصن. نقطه مقابلش هم عوام است. عوام یعنی کسانی که وقتی جو به یک سمتی میرود اینا میرن، تحلیلی ندارن. اول ببینید جزو اون گروه عوامید یا نه. اگر جزو گروه عوامید به سرعت خودتون از گروه عوام خارج کنید. سعی کنید قدرت تحلیل پیدا کنید، تشخیص بدید، معرفت پیدا کنید. خواص جامعه ما جزو خواص طرفدار حقن. این خواص طرفدار حق عزیزان من 2 جوره. یک جور کسانی هستند که در مقابله با دنیا، با زندگی، با مقام، با شهوت، با پول، با لذت، با راحت، با نام، در مقابل اینها، این متاع زندگی و بهره‌های زندگی، اگر شما اونقدر مجذوب شدید خدای نخواسته که اونجایی که پای تکلیف سخت به میان آمد نتوانستید از اینا دست بردارید، این میشه یک جور. اگر نه از این متاع بهره هم میبرید، اما اونجایی که پای امتحان سخت پیش میاد میتوانید از اینا دست بردارید راحت. اگر اینا بیشتر باشن هیچ وقت جامعه اسلامی دچار حالت دوران امام حسین نخواهد شد. مطمئن باش تا ابد.
اگر کسانی که برای جانشون راه خدا را ترک میکنن، اونجایی که باید حق بگن نمیگن چون جانشون به خطر میفته، یا برای مقامشون یا برای شغلشون یا برای پولشون یا برای محبت به اولادشون، برای محبت به خانوادهشون، برای محبت به نزدیکان دوستانشون راه خدا رو رها میکنن. اگر عده اینا زیاد بود، اون وقت دیگه واویلا، اون وقت دیگه حسین ابن علی ها به مسلخ کربلا خواهند رفت و بنی امیه 1000 ماه بر کشوری که پیغمبر به وجود آورده بود حکومت خواهد کرد و امامت به سلطنت تبدیل خواهد شد. یک حرکت بجا یک وقت تاریخ را نجات میدهد، یک حرکت نابجا که ناشی از ترس و ضعف و دنیا طلبی و حرص به زنده موندن است، گاهی تاریخ را در ورطه گمراهی میغلطاند. اگر امثال شبس ابن ربعی در یک لحظه حساس از خدا میترسیدن به جای اینکه از ابن زیاد بترسن، تاریخ عوض میشد. از هر طرف حرکت میکنید میرسید به خواص. تصمیم گیری خواص در وقت لازم، تشخیص خواص در وقت لازم، گذشت خواص از دنیا در لحظه لازم، اقدام خواص برای خدا در لحظه لازم، ایناست که تاریخ را نجات میدهد. در لحظه لازم باید حرکت لازم را انجام داد. اگر گذاشتید وقت گذشت دیگه فایده نداره. خدای متعال وعده داده است اگر کسی خدا را نصرت کند، خدا نصرت خواهد کرد او را، برو برگرد نداره. بله ینصرن الله من ینصره. نمیفرماید که نصرت میدیم خونم از دماغ کسی نمیاد، نخیر، فیقتلون و یقتلون، میکشن و کشته میشون اما پیروزی به دست میاره. این سنت الهی. وقتی که از خون ترسیدیم، از آبرو ترسیدیم، از پول ترسیدیم، به خاطر خانواده ترسیدیم، به خاطر پیدا کردن کاسبی، بر خاطر پیدا کردن یک خانه، یک اتاق بیشتر از خانه قبلی، برای این چیزا وقتی حرکت نکردیم، خب بله معلومه 10 تا امام حسین هم بیان سر راه قرار بگیرن، همه شهید خواهند شد، همه از بین خواهند رفت. خواص، طبقه خواص. عزیزان من ببینید کجایید شما؟ اگر جزو خواصید که البته هستید، حواستون باشه. پس کربلاها در تاریخ تکرار کنند.